پاکستان به زودی پشتیبانیش از طالبان را قطع می‌کند. همزمان با گسترش نبردها میان نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان در تازه‌ترین مورد استاد سید مسعود، استاد پیشین دانشکده اقتصاد دانشگاه کابل، مدعی شده است که به زودی اسلام آباد بنابر ناگزیری‌های تازه‌اش با گروه طالبان خداحافظی می‌کند. استاد سید مسعود در این نوشته‌اش استدلال تازه‌ای را مطرح کرده است که بر بنیاد نوشته استاد، اسلام آباد به دلیل تهدیدهای فراراهش ناگزیر می شود تا به زودترین فرصت ماری را که پرورانیده بود نابود سازد. آرزومندیم که این ویدیو را تا پایان دنبال کنید. برای پشتیبانی از ما لطفاً با کانال PMG نیوز بپیوندید و با فشار دادن دکمه زنگوله از تازه‌ترین رخدادهای افغانستان و جهان آگاهی حاصل کنید. در اوج کشمکش و شتاب گروه طالبان برای تسلط بر جغرافیا در افغانستان، اکنون باورها بر این است که پاکستان آرام آرام در پی تغییر سیاست‌های پشتیبانی از طالبان است. به نقل از استاد سید مسعود، اسلام آباد و نظامیان پاکستانی در وضعیت کنونی بهتر می‌دانند که ادامه پشتیبانی از طالبان و پیروزی این گروه در افغانستان ممکن است اداره و تسلط کامل پاکستانی ها بر جنگجویان طالب از دست برود. استاد سید مسعود تاکید می‌ورزد که طالبان در ادامه نچندان دور ممکن به دردسر جدی به اسلام آباد مبادل شوند و از این رو سیاستگران پاکستانی در وضعیت کنونی به دنبال چاره‌جویی‌های تازه برای قطع روابط و یا هم محدودسازی ارتباطات با گروه طالبان برآمدند. در ادامه شما با اطلاعات دست نخست از صفحه استاد سید مسعود روبرو می شوید که بدون دخل و تصرف بر متن برای شما به تصویر تبدیل شده است. دولت پاکستان از کمک برای طالبان به زودی دست می کشد. این خط منافع ملی پاکستان است. چرا ادعا دارم که پاکستان مطابق پالیسی های امنیت ملیش در صورت پیروزی طالبان بعد از رسیدن به قدرت نه تنها کمک و تقویه نخواهد کرد، بل در صدد ضعیف ساختن آن نیز اقدامات را روی دست خواهد گرفت. پاکستان آسیب پذیرترین کشور منطقه از دید وحدت جغرافیایی است. این کشور به ایالت‌های غیر متجانس و حتی متخاصم تبدیل شده‌اند که تا هنوز درک و پذیرش همدیگر را ندارند. از این رو تمامی دولت‌های پاکستان برای نگه داشتن آن کشور من حیث پاکستان واحد به جنگ‌های خارجی و ایجاد معضله خارجی می‌پردازد و خود درگیر آن شده و مدیریت می‌کند و از آن منافع بزرگ اقتصادی و سیاسی را برمی‌دارد. بر حق در این مورد، حداقل در مورد افغانستان، بسیار موفق بوده است. در صورت قدرت طالبان در افغانستان، جنبش طالبان به زودترین فرصت مسائل پشتونستان و بلوچستان را بین هم گسترش خواهند داد. این امر از سالیان دور در بین قبایل و ولایات جنوب و شرقی کشور ما مانند یک آرمان موج میزند. پاکستان بر این موضوع آگاه است و نگران آن می باشد. از همین رو رهبران فعلی پاکستان امروزه با سیاست‌های دگرگونه وارد میدان شدند و از عدم پشتیبانی کشورشان از طالبان دم میزنند. متوجه باشید، هدف استراتژیک پاکستان ایجاد و پشتیبانی از یک حکومت ضعیف در افغانستان است. از این رو در شرایط امروز به زانو در آوردن قدرت دولتی افغانستان مطرح است، نه حمایت از دولت طالبان. این یک چرخش قابل دید پاکستان در مورد افغانستان امروز است. در این مورد با پاکستان، هند، چین، ایران، ترکیه، روسیه، تاجیکستان، ازبکستان در یک نکته موافق به همند. برای اینکه به وجود آمدن یک حکومت طالبانی که پوش اسلامی ولی موج نشنالیستی قومی دارد باعث تغییر جغرافیای منطقه می شود. چگونه؟ یک، پاکستان دیگر پاکستان به این جغرافیا نخواهد ماند. تجزیه پاکستان، لوی پشتونستان مانند یک دولت ظهور خواهد کرد. احساسات حکومت پنجاب که از دیر زمانی است در بین پنجابی های هند و پاکستان وجود دارد شعله‌ور می شود و باعث پنجاب دیش خواهد شد. کشمیر هند و پاکستان یک کشور توریستی زیبا در منطقه ظهور خواهد کرد.
احساس آزادی خواهی در این منطقه قوی تر از هر منطقه دیگر است. بلوچستان از بلوچ‌های افغانستان، پاکستان و ایران ایجاد خواهد شد. ایران از ایران بلوچ‌ها به بلوچستان خواهد پیوست. کردهای شمال با کردهای عراق و سوریه و ترکیه قادر به تشکیل دولت مستقل خواهند شد. آرمان 100 ساله کردها. ترکیه کردها را از دست خواهند داد و قبرس ترکی نیز در معرض خطر قرار خواهد گرفت. تاجیکستان خوجند میان تاجیکستان و ازبکستان مانند یک مسئله بروز خواهد کرد، با وجود آنکه احتمال آن خیلی ها کم است. روسیه در معرض خطر جدا شدن تاتارستان، چچن و قفقازیه مواجه خواهد شد. چین خطر جدایی ایالت سینکیانگ را تجربه خواهد نمود. احساسات جدایی پذیری موجود است. هنگ کنگ باز هم طبل جدایی کامل خواهد نواخت. هند جدایی کشمیر و پنجاب هند، ایالت آریانا در شمال شرق را تجربه تلخ خواهد کرد. این یک تئوری نزدیک به واقعیت‌های عینی منطقه است. از دیر زمان است که غربی ها تجزیه این منطقه را به کشورهای کوچک جزء منافع ملی خود نشانی نموده و شامل استراتژی های دراز مدت خود نمودند و منتظر فرصت اند. منطقه و حتی جهان موافق به تغییر جغرافیایی تعیین شده بعد از جنگ دوم جهانی اکثرا در شرایط امروز نیستند، گرچه آن را 3 بار در شوروی، یوگسلاویا و سودان تجربه کردند. حالا پرسش چنین است: با این احتمالات دولت طالبان به وجود خواهد آمد، با وجودی که می‌دانیم قدرت اتمی اکثرا کشورها را از تجزیه باز می‌دارد، ورنه قبلا کشورهای دارنده اتم چندین بار تا پرتگاه تجزیه رفتند. در کنار استاد سید مسعود، شمار دیگر از آگاهان سیاسی و نظامی در افغانستان نیز تاکید می‌کنند که بزودی در چند ماه آینده گروه طالبان گواه ناهنجاری‌های درونی خواهند بود که این امر سبب تضعیف و حتی فروپاشی قدرت و ماشین جنگی طالبان خواهد شد. منابع به این باورند که در وضعیت کنونی گروه طالبان گواه به میان آمدن چند دستگی هستند و نظامیان پاکستانی نیز درک کردند که در وضعیت کنونی به قدرت رسیدن طالبان سبب ایجاد بنبست جدید برای آنان و حکومت ملکی پاکستان می شود. این منابع می گویند که در وضعیت کنونی پاکستانی ها به صراحت این مسئله را درک نمودند که دوام چنین وضعیت به سود آنان نیست، زیرا جغرافیای پاکستان هنوز هم با شکاف‌های قومی روبرو است و اگر طالبان به قدرت برسند بدون تردید بحث تجزیه پاکستان را دامن خواهند زد. از همین رو تلاش‌ها برای مهار این گروه به شدت ادامه دارد. در همین حال شماری از منابع در نهادهای امنیتی کشور مدعی هستند که در وضعیت کنونی طالبان فکر می‌کنند که توانایی مهار نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان را دارند و بیشتر جنگ تبلیغاتی را در سراسر افغانستان راه اندازی کردند. این منابع میگویند که با شکلگیری خیزش‌های مردمی در برابر گروه طالبان، همکنون مقام‌های ارشد این گروه با بحران دست و پنجه نرم می‌کنند و حتی در وضعیت کنونی شماری از مقام‌های ارشد طالبان از قطر وارد افغانستان شدند تا برای بسیج نیروهای طالب که بنابر عوامل مختلف در میدان جنگ به جان هم افتادند تلاش ورزند. این منابع تاکید می‌ورزند که در حال حاضر امیرخان متقی، یک عضو ارشد هیئت گفتگو کننده طالبان، به هلمند برگشته است و برای بسیج و انسجام هرچه بیشتر نیروهای جنگی طالبان در جنوب کشور برنامه‌های تازه‌ای را روی دست گرفته و با فرماندهان کلیدی طالب در جنوب مصروف رایزنی‌های بی‌پیشینه هستند تا به زودترین فرصت اختلاف‌ها میان دو طرف مرفوع گردد. طالبان هرچند در هفته‌های پسین مدعی شدند که دست کم 50 ولسوالی افغانستان را از نیروهای امنیتی و دفاعی کشور تصاحب کردند، اما در تازه‌ترین مورد مقام‌ها در وزارت دفاع ملی کشور مدعی هستند که در نزدیک به یک هفته پسین وضعیت جبهات جنگ به گونه‌ای بی‌پیشینه تغییر یافته است و برعکس ادعای طالبان این گروه در بیشتر جبهات کشور گواه تلفات سنگین بودند، زیرا با گسترش جنگ و ایجاد جبهه‌های تازه جنگی قدرت مانور طالبان نسبت به هر زمان دیگر کاهش یافته است و در وضعیت کنونی جنگجویان این گروه شکست‌های بی‌پیشینه را در شمال و شمال شرق کشور به تجربه گرفتند.
در هفته‌های پسین جنگجویان طالبان تلاش کردند تا در شمال افغانستان جغرافیای زیادی را به دست آورند. در حال حاضر جنگ میان نیروهای امنیتی و دفاعی کشور در حومه‌های شهر پلخمری، حومه‌های شهر کندوز، فاریاب، مزار شریف، جوزجان و بدخشان به شدت جریان دارد. هرچند گفته می شود که این گروه توانسته در بیشتر مناطق در شمال کشور نیروهای امنیتی و دفاعی کشور را در محاصره خود قرار دهند، اما در حال حاضر معادله جنگی نسبت به هر زمان دیگر در حال تغییر است. باورها بر این است که ایجاد صفوف خودجوش به منظور پشتیبانی از نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان در واقع بهانه جنگ طالبان را تضعیف کرده است. گفته می شود که طالبان در شمال کشور روزهای سختی را تجربه می کنند و در 72 ساعت پسین دست کم این گروه گواهی از بین رفتن 150 جنگجویشان به گونه میانگین بودند. این مسئله در حال گسترده تر شده است که یک روز پیش بسم الله محمدی سرپرست وزیر دفاع ملی کشور از تمامی فرماندهان پیشین جهادی خواسته بود تا در برابر گروه طالبان بسیج شوند و به زودترین فرصت در جبهات جنگی تنظیم گردند. بر بنیاد این دستور در وضعیت کنونی گفته می شود که تمامی مردم محل و فرماندهان پیشین جهادی در شمال و شمال شرق کشور بسیج شدند و دست کم تا اکنون 30,000 غیر نظامی برای دفاع از نیروهای امنیتی و دفاعی کشور دست به سلاح بردند، موردی که برای طالبان سخت تکان دهنده پنداشته می شود. افزون بر آن، گزارش‌ها در میدان جنگ حاکی از آن است که با تغییر معادله جنگی جنگجویان طالب به این باور شدند که هرگز توان رویارویی با نیروهای مردمی را ندارند و از همین رو جنگجویان این گروه از فرماندهانشان خواستند تا زمینه گفتگوهای صلح میان حکومت افغانستان و رهبری طالبان در قطر را تقویت کنند، زیرا ادامه جنگ در برابر نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان به دلیل تقویت پشتیبانی مردم دیگر کارساز نیست و از این رو باید گزینه سیاسی در پیش گرفته شود. آرزومندیم که این ویدیو را تا پایان دنبال کرده و برای پشتیبانی از اطلاع رسانی دقیق عضو کانال ما شده باشید. لطفاً شیر، کامنت و لایک را فراموش نکنید. تا دیدار بعد، بدرود.